سلام، اومدیم برای نشتیابی. هیچ نشتی قرار نیست جای پنهون بمونه. داخل یکی از مدارس استان اومدیم برای نشتیابی که گزارش نشتی آب دادن، قبض آبشون سنگین اومده. بریم بگردیم و نقطه دقیق رو براشون پیدا کنیم. محل نشتی که داخل مدرسه به وجود اومده بود دقیقاً زیر پایه روشویی که خدا رو شکر تونستیم نقطه دقیق با دست‌های پیشرفته و فوق‌العاده‌مون زیر پایه روشویی پیدا کنیم. برای اینکه نشتیابی انجام بشه به 3-4 نفر گفتیم، 3-4 تا متخصص گفتیم بیان که کار ما رو راه بندازن انجام بدن. اونها نتونستن، با اون دستگاهایی که داشتن نتونستن انجام بدن. از تیم رویال خواستیم که من تو این استا دیده بودم کاراشون رو، گفتم بیان برای ما کارو انجام بدن با دستگاه پیشرفته‌ای که داشتن. شما بیاید قبل و بعد کارو ببینید. اونها خوب در آوردن و حرفه‌ای. مشاهده می‌کنید نشتیابی به صورت دقیق پیدا شده.